ما میدونیم که مورخین حداقل یک مرتبه و معمولاً میشه گفت در تاریخ هر تمدنی به این امر معتقدند که با ظهور تمدن‌های جدید مردم آنها نابینا میشن. اگه بخوایم از امپراتوری عثمانی بگیم، اونجا چه خبره؟ با توی هانیوشا. دارم تو رو میگم هوری. داری چی کار میکنی؟ هیچی استاد. پاشو وایسا. پاشو بیا اینجا لطفاً. اون کیفتم همراه خودت بیار. بیا. میخوام اینجا بشینی. جلوی چشم خودم بشین. بگیر بشین. خیلی خوب. شهروندان چون این امپراتوری های بزرگی در مخالفت با این واقعیت آشکار، نه به عنوان سرزمین مادری بلکه به عنوان سرزمینی موعود از گذشته های بسیار دور. هوری، فکر کنم تو کلاس نیستی. نه استاد هستم. خب به هم بگو که دوگن کیه؟ استاد جمال بفرمایید. لطفاً به ایشون بگو دوگن کیه. بله. اسم کاملش هست آلفرد دوگن. زاده 1 ژانویه 1903 در بونس آیرس. در گذشته در 1 ژانویه 1964 در سن 61 سالگی تاریخ‌نگار، باستانشناس، نویسنده و رمان‌نویس اهل بریتانیا بود. علاقه داشتن به خداوند جفری یکی از کتاباشه. از فردام همینجا میشینی. بشین. خیلی خوب، داشتیم در مورد تمدن صحبت می‌کردیم. وایسا ببینم یوشو، بهت میگم وایسا. دختر به من چه ربطی داره؟ وایسا ببینم. ولم کن. ای بابا هوری. ببین به خاطر گندکاری تو نشستم پیش اون. میدونی همه بهم تیکه میندازن. تقصیر من چیه؟ عکسات مسخره بودن. نمیخندیدم چیکار میکردم؟ بعدش هم یه چیزی بهت بگم، نفرین اون دامن تو گرفته. تو خودت بهش گفتی کرم، خودت هم باید پیشش بشینی. بله منو ببین، من که از روی بدجنسی و لجبازی بهش نگفتم کرم، فقط چون همش داره کتاب میخونه. خب حالا پیشش نشستی چه حسی داشت؟ فقط کرم کتابه یا؟ من حواسم بهش نبود. آره جون خودت، وقتی داشت باهات حرف میزد زل زده بودی تو چشاشون، وقت میگی حواست بهش نبود ها؟ میوشا بس کن، معلوم نیست چی به موهاش زده بود، بوی گند میداد پسری. به نظرم از یه روستای دور افتاده خر و الاغاشو فروخته اومده داده شهریه دانشگاه. خیلی خوب بسه، اینقدر تو زندگی این اون نباش. یه لیوان آب برام. ببین اگه گروه مفتشا حتما اونجا باشن، اگه چیزی بگن منم دیگه دهنمو وا میکنم. البته هوری باید تو نخ زندگیش باشیم ما، چون دیگه باید پیش هم بشینین ها. به کف پا. جدی؟ تو مگه استاد احمدو نمیشناسی؟ من تو کلاسش نمیام دیگه. خب بگو ببینم گوشیم پیش توه؟ نه. تو کیفتو نگاه کن. چی شده؟ هی نیوشا بودو. هی رابعه کیفمو بگیر الان میام. گوشیمو پس بده. گفتم گوشیمو پس بده. با تو اما گوشیتو کی بهم دادی؟ من بهت ندادم.
خودت گوشیمو ورداشتی. برای چی باید گوشیتو بردارم؟ از همون موقع که پیش تو نشسته گوشیشو گم کرده. من خبر ندارم. کیفتو بده ببینم. جیباتو خالی کن. زود باش دیگه، خالی کن. فروختیش؟ به این زودی؟ چند شد؟ 80,000 تا قیمتش بود. این چه تهمتی داریم میزنین؟ پس میخوای خیر کیو بگیرم ها؟ اون موقع که اومدم پیشت نشستم گوشیمو درست گذاشتم جلوی چشم تو هم اول از همه پا شدی از کلاس اومدی بیرون، فقط همینقدر یادمه. ببین خودت راستشو بگو، چون بابای من پلیسه. به جون مادرم من خبر ندارم. برای 80,000 تا حتی اگه مادرتم بمیره واسه تو که بد نمیشه. لطفاً. مادرها قیمت ندارن. چه مادر شماها باشه؟ چه من. هوری موبایلت کوشش. این کرمه دزدیدتش. دست جنیده، همشون نشستن دارن با هم عکستو نگاه میکنن. چی؟ بابا من فکر میکردم این باید چند تایی تو آب نمک داشته باشه. یعنی با هیچ کسی چت نمیکنه؟ دختره انگار خیلی سنتیه، برای همین با کسی نمیپره. بعد یه کسی باشه بالاخره. هرچی هم سنتی باشه حتما یه نفر هست، ولی به جز باباش حتی اسم کسی دیگه رو نمیاره، فقط عکس اون چتای اون هست. بریم نیوشا. گفتم که رئیس، دختره انگار خیلی سنتیه.